با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. کارزار 10,000 قدم در روز رو به مدت 1 ماه در طول خرداد ماه اجرا خواهیم کرد. همه شما عزیزان دوست دارم اعلام بکنید، حاضر بشید و به دوست آشنایتون حتما اون برنامه را بفرستید و شیر بکنید در سوشال میدیا خودتون، لینک بدیم به همدیگه. دوستان ما باید فرهنگ سازی بکنیم. متاسفانه در کشور ما اکثریت جامعه نسبت به کشورهای پیشرو از یک فقر سلامت رنج میبرند. علاوه بر مشکلات اقتصادی و استرس های مختلف دیگه‌ای که داریم، فقر سلامتی هم یکی از فقرهای دیگه‌ایه که در بین مردم ها خیلی رایج‌تر هست نسبت به کشورهای دیگه. دلیل اصلی اون هم عدم استفاده و تبلیغات خوب برای همچین کارزارهایی هست. همونجوری که اشاره کردم در کشورهای دیگه 10 ها کارزار در رابطه با پیاده روی، کوهنوردی، شنا، همین بین انگلیس و فرانسه 10 ها شاید 100 ها ایونت هست که مردم میرن از این ور انگلیس تا اون ور فرانسه رو شنا میکنن. یه سری چالنج های دیگه هست که شنا و دوچرخه سواری با همه ترای اتلانت میگن. 10 ها فعالیت اینجوری هست که مردم در اینجاها مرتب گروه ها و انجمن ها و خیریه های مختلف اینا رو برنامه ریزی میکنن، پول جمع میکنن، به کمک بقیه میبرن پولا رو، درآمدایی که داشتن. ولی در کشور ما متاسفانه این مسائل خیلی کمه. نمیگم نیست، هست ولی کافی نیست. باید طوری باشه که تقریبا 70-80% جامعه در همچین فعالیت‌های شرکت داشته باشن. پس امیدوارم که اون برنامه رو حتما ببینید اگه کسانی که ندیدین و به دوست آشنای خودتون معرفی بکنید. لینک یوتیوب ما رو، تلگرام ما رو در رابطه با این برنامه کارزار 10,000 قدم و سوشیال میدیا مثل اینستاگرام اینا رو بفرستید برای هم دیگه. ببینید دوستان، اشاره کردم بنده تک و تنها اومدم اینو اجرا کردم. تنها امید من و آرزوی من اینه که شماها این همت رو بکنید که شروعی باشه برای ارتقاء سلامت عمومی در جامعه ما. خب هر سوال و نظری هم داشته میتونین مثل همیشه در رابطه با اون کارزار یا سایر موارد در تماس باشید. در اسرع وقت به سوالاتون جواب خواهیم داد. یک برنامه به زودی دوباره برای جواب سوالات شما تهیه خواهم کرد. امیدوارم که شاد و تندرست باشید. امروز در رابطه با یک آسیبی حرف میزنیم که اتفاقا یکم بی ربط به کارزار 10,000 قدم ما نیست و اون آسیب یا ناراحتی است به اسم پلانتار فاشیاتیس که یک بافتی در زیر کف پا داریم. ببینید اگه شما این مچ پا را نگاه بکنید، یک تاندونی از اینجا میاد و تا به این انگشتا وصل میشه که قشنگ اینجا هم داریم میبینید. پلانتار یعنی قسمت پایینی فاشیا، یک بافتیه تقریبا مثل لیگامنت و اینا میمونه که خیلی قدرت داره در واقع. و وقتی که ما پا را بذاریم ببینید اینجوری فشار میاد بهش، در واقع اینجوری میشه پا. وقتی که از نظر کنید بایومکانیکی نیرو بهش وارد میشه اینجوری میشه و وقتی که این فشار بهش میاد در بعضی مواقع که علت اصلی که ما پلانتار فاشیاتیس که این فاشیا در واقع التهاب میشه. ببین تیس علامتیه که حرفیه که در آخر هر لغتی که بیاد نشون دهنده التهابه. وقتی که این التهاب پیدا میکنه به همون خاطر اینایی که صافی کف پا دارن یا بعضی هم که قوس خیلی زیادی داشته باشن دوباره میتونه یک سری آسیب هایی به این بافت های کف پا وارد بکنه که معمولا درد شدید صبحگاهی داره. تو راه رفتن و وزن گذاشتن روش درد حس میکنیم و متاسفانه چون بافت فاشیا و لیگامنت دیر بهبودی پیدا میکنن و از یک طرف هم زیر کف پاست مرتب نیرو بهش وارد میکنیم، اینه که در بعضی مواقع تا شاید که حداقل 3-4 ماه تا 6 ماه تا 1 سال زمان میبره. و همونجوری که اشاره کردم در بین دونده ها، کسانی که کوهنوردی میکنن، بسکتبالیستا، والیبالیستا، جامپ چیزی فشار بهش مثل پریدن و پرش و اینا بهش وارد میشه، میتونه این بافت پاره بشه و قسمت اصلیش هم
همین جاهاست که درد ایجاد میشه. معمولاً با خار پاشنه اشتباه گرفته میشه. بعضی وقتها میتونه همون جایی که این نقطه اتصالش هست اینقدر درد بکنه که مثل یکم هیلسپور در واقع ایجاد بشه، یکم خشکی ایجاد بشه که یه سری همکاران بگن خار پاشنه است، ولی درد پلانتار فاشیاتیس از اینجا شروع میشه و میره تا تقریبا نزدیک انگشتا. برای درمانش هم و مدیریتش هم بایستی در اون 2-3 هفته اول فشار رو کاملا از روی این ور دارین، در واقع استراحت کافی بهش بدین، یا برفرض فشارها پشت سر هم نباشه. یکی پس استراحت خوبه، یکی یخ گذاشتن تو این ناحیه کف پاتونه که کمک میکنه، و از همه مهمتر بعد از این مرحله استراحت و یخ اگه خیلی شدید باشه یه سری آنتی اینفلامیتری دراگز ها، حالا یا قرص و کپسول و غیره، دکتر خانواده بهتون میده، یا در یه سری از مواقع هم اگه خیلی شدید باشه استروئید و کوردیسون و غیره همکاران پزشک میدن. که در تمام این شرایط و مراحل نهایتاً ما به فیزیوتراپی و تکنیک‌های فیزیوتراپی میرسیم که خیلی حائز اهمیته. در یه سری از مواقع هم به خاطر تراما و آسیب‌ها و شرایط خاصی مثل آرتروز پا و غیره، و یا اثرات جانبی از سایر مشکلات دیگه پا میتونه پلانتار فاشیاتیس به وجود بیاد، که مثل آسیب به هر کدوم از این مفاصل. برفرض میبینید چقدر مفصل ما اینجاها داریم، وقتی یکی از این آسیب ببینه تمام این سیستم بایومکانیک پا خوب کار نمیکنه و میتونه دچار آسیب بشه. و یا یکی از مشکلات دیگه‌ای که باعث پلانتار فاشیاتیس میشه آکیلیس هست، یا مایچه ساق پا که با تاندون آشیل خط میشه و به اینجا وصل میشه. میتونیم تصور بکنیم که در تمام حرکت پا این حرکت ما داریم، و وقتی که تاندون آشیل کوتاه باشه یا تنز باشه یا خودش آسیب داشته باشه، باعث مزاحمت در واقع یا ایجاد اشکال در سیستم بایومکانیکی و یا راه رفتن و خم و راست کردن این مچ پا میشه، که در نهایت میتونه به طور ساید افکت در واقع ایجاد پلانتار فاشیاتیس بشه. خب برای درمانش پس همونجوری که اشاره کردم در اون چند روز اول یخ استفاده میکنید و بعدش شروع میکنید به آفلودینگ، در واقع فشار رو از روش کم میکنید، و اگه داروی چیزی هم احتیاج باشه که دکترتون بهت میده. ولی در نهایت هیچ چیزی مثل تکنیک فیزیوتراپی که گفتم مؤثر نیست، که اینا رو براتون اینجا نشون میدم. پس ببینید از همینجا شروع میشه پلانتار فاشیا، از اینجا شروع میشه میاد و از اینجا تمام اینا میاد و تا به این انگشتا میرسه. بیشترین دردش معمولا اینجا هاست. حالا درد پلانتار فاشیا ببینید اینجا رو فشار بدی، شاید در حالت طبیعی هم الان کم فشار بدم ایشون ریاکشن بده. اینجا چون فشار روشه خیلی وقتا در حالت طبیعی هم فشار بدی شاید درد داشته. اون درد با پلانتار فاشیاتیس فرق میکنه. درد پلانتار فاشیا موقعی که تو راه رفتن و حتی صبح از خواب بیدار میشید تو این ناحیه درد داشته باشید. یکی از بهترین کارهایی که در اون 1-2 هفته اول میتونید انجام بدین و بعدها هم اینه که یک سری تکنیک‌های ماساژ خیلی خوب انجام بدین که قشنگ این ببین فایبر تیشوهای پلانتار فاشیا از اینجا میان به این ور میرن. ما بایستی برعکس اون فایبرها در این حالت ماساژ بدیم که خیلی کمک خوبی میکنه. و یکی دیگه فشار میدین، 2 تا انگشت میزنید رو هم و نگه میدارید. قشنگ تمام اینو یک مدل دیگه هم هست که یکم میکشید و بعد اینو فشار میدید که الان حس میکنه ما درسته. حالا خودت نشون بده. ما فرض کن تو خونه میخوان انجام بدین. آفرین. حتی لازم شد کریمی چیزی میتونید بزنید که یکم راحت تر باشه. یه 5 دقیقه 10 دقیقه اینو به این خوبی ماساژ میدین که ببینید خیلی ببین اینجا الان تنزه، ایشون هم چون میدوه تمام اینا رو باید ریلکس بکنید. میان تا قشنگ تمام اینجا رو مخصوصا این ناحیه اتچمنتش که اینجاست رو خیلی روش کار میکنید.
خب این یکی بعدی یک کشش خیلی خوبیه که در این مرحله در اینجا با این دست اینا رو میگیرید ما و قشنگ اینو به اینور میکشید. آفرین. و خیلی کشش خوبیه. مخصوصا اینو تحقیقات گفتن که صبح که از خواب پا میشید اینو میتونید انجام بدین که خیلی مؤثره. یه 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارید و همه انگشتای پاتون رو میگیرید و 3 دفعه تکرار میکنید. خیلی خوب، اینم عالیه. یکی بعدی در این حالت نشون بده که ما اینو خم میکنید و حالا انگشتای در این حالت پا رو میذارید و حالا انگشتای پاتون رو میکشید به طرف بالا قشنگ که باز اینجا کش میاد. الان من دست میزنم قشنگ مشخصه که هم تنزه و هم تحت کشش قرار میگیره و 20 ثانیه نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. چند روز اول پس یکم این فریکشن هایی که نشون دادیم انجام میدیم. فریکشن تکنیک ماساژی که اینجوری رو تاندونا و لیگامنت انجام میدیم و این 2-3 تا کششی. بعد که همزمان بایستی شما مقدار فشار و نیرویی که روی این بافت میارین و حالا اینجا نکته اصلی همینه که بیشتر بکنید. منتها اگه زیاد بهش فشار بیارین درد زیاد میشه، اگه کم فشار بیارین خوب نمیشه که اونو بایستی همیشه بنده به بیمارا که در خونه انجام میدم میگم همیشه از 0 تا 10 اندازه بگیرید تا موقعی که دردتون بیشتر از 4 و 5 نشه. به هر فرض اگه 5 دقیقه راه رفتین دردتون هنوز 3، میتونید هنوز 2 دقیقه دیگه راه برید. یا به هر فرض تمرین دیگه که نشون میدیم الان، اگه دردتون بیشتر از 4 و 5 شد فشار نیارین. یکی نکته بعدی که اینجا اشاره بکنم، تمام این کاف ماسله که اینا تمام وقتی که پلانتار فاشیا بگیری یه جورایی کوفتگی پیدا میکنن. پس شما از اینجا تا اینجا رو بایستی تحت نظر بگیرید. به خاطر سیستم کف پا که پیدا میکنه این قسمت بالا هم بد نیست که در این حالت کش بیارید که باز این پا را میتونه اینجا بندازیم ما. بعد اینو بگیر به این ور کش بیار، انگشتا رو بگیر. اینا رو اضافی بنده براتون نشون میدم که معمولا اینجای پا که درد پیدا بکنه هم پس به این ور هم به این ور کش برین که هم شین ماسل و اینا همه ریلکس بشه. خیلی خوب. یکی دیگه از تمرینایی که برای پلانتار فاشیاتیس مثل خیلی از تمرینای دیگه مچ پا و تاندون آشیل و اینا خوبه، استفاده از یک بالانس بورده که خیلی در وسیله خوبیه. توصیه میکنم همتون خونه داشته باشین. برای 10 ها بیماری میشه استفاده کرد و حتی اگه بیماری آسیبی هم نداریم باز افراد سالم هم میتونن استفاده بکنن که روی یه پا قشنگ وای میستین، دستا رو میاریم بالا و این پای دیگه میاد 90 درجه و اینجوری حدود 20 ثانیه 30 ثانیه حتی 1 دقیقه 2 دقیقه 3 دقیقه وای میستین. این خیلی مزایای خیلی خوبی داره که بنده اینا رو زیاد انجام میدم تا فردا هم میتونم وایستم. حالا اما تو نشون بده. این تمرین خیلی چون حالت وابلی داره اثرات خیلی خوبی برای اون ثبات بافت‌های دور مچ پا و همچنین فشار مقدار خوب و مناسبی هم به خود اون پلانتار فاشیا وارد میکنه که میتونه تقویت خیلی خوبی باشه. پس 2 تا 1 دقیقه وای میستین. اگه اینم ندارین تو خونه روی یه پا نشون بده رو زمین، نه رو زمین، just on the floor رو زمین نشون بدین خیلی راحت. یا یک بالشتک کوچکی چیزی زیر کف پاتون بذارید و بعدن یه 20 ثانیه هم close the eyes چشماتون رو میبندین که این برای حس عمقی ببینید چی میشه. خیلی خوبه. این خیلی تمرین خوبیه واقعا. پروپریوسپتیو ترینینگ برای تمام آسیب‌های پا و مچ پا و بدن خوبه. یه تقریبا ریست میکنه تمام بدن رو. دوباره سیستمش رو ریست میکنه که این خیلی خوبه. یکی بعدی پاتون رو در این حالت میذارید. ببینید پاشنه لبه بالانس بورده. اگه نتونستین روی یک بالشتک هم این کارو میکنید. بعد رو زانوی جلو خم میشید ولی این نیاد بالا. پاشنه heel remain on the floor. ما اینم نشون بده. حالت قدم. آفرین. و تکرار میکنی. repeat please.
اوکی 2 تا 10 تا اینجوری انجام میدین. یکی بعدی اما در این حالت اینو میکنید، فقط این دفعه دیگه پنجه هاتون رو پاشنه خم میکنید، پنجه رو میاریم بالا. آفرین. put some weight on it. یه مقدار فشار بدن رو میندازین روش. do you feel it now? okay so you put some weight on it. منتها اینای تقویتی رو روز در میان انجام بدین که خیلی مؤثره. خب یکی بعدی تمرین اکسنتریکه که بغل پله انجام میدیم که خیلی تمرین خوبیه. در این حالت با 2 تا پا میری بالا و یه پا را ریلکس میکنی و یواش slowly up to 6 please. up with both. lift the injured side. slowly go down. let's count again اما properly slightly slowly. up with both. حالا پای چیز بلند بکن. 1 2 3 4 5 6. این تمرین اکسنتریکه که خیلی مزایای خیلی خوبی داره و با 2 تا پا میریم بالا بغل پله و رو یه پا تا 6 میشمارید، میایم پایین و تکرار میکنید. و تمرین بعدی هم now show the stretching on both side. رو 2 تا پاشنه میذاریم بره پایین، 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید و single one please. stretching single one. no just single stretch. yes. روی پا وای میسین رو پنجه پاتون، مطمئن باشین دستاتون رو بگیرین. حتی آدمای سالم و قوی هم دستشون بگیرن به پله، هیچ لزومی نداره ما موقعی که استرچ انجام میدیم رو بالانس و غیره تمرکز بکنیم که مشکلی خدا نکرده پیش بیاد. خب یکی بعدی چند دفعه رو پاشنه هاتون بیایم بالا و بریم پایین که خیلی تمرین خوبیه. اینا رو کم کم در اون بعد اون 2-3 هفته اول که درد یکم کنترل شده هست روز در میان انجام میدین و در حد توان. شاید یکی مثلا 10 دفعه بتونین انجام بده، یکی 5 دفعه، یکی 20 دفعه. ببینید برای همین که شما عزیزانی که خونه هستین، بنده نمیخوام دقیق بگم بله اینو 15 دفعه 2 دفعه یا 3 دفعه 15 تا انجام بدین. میخوام خودتون مدیریت بکنید و خوشبختانه با این برنامه آگاهی شما بالا رفته و دیگه این چیزا برایتون آسون شده. یکی بعدی دست رو میگیریم به یک لبه اما بعد روی سینگل فوت هیل ریز انجام میدین. دیگه میره مرحله آخری در واقع اون 5-6 هفته آخر تمرینا که اولش یه 5 تا انجام بدین، بعد یه 2 تا 5 تا بکنین، بعد بکنین یه 10 تا، بعد بکنین 2 تا 10 تا. به همین نسبت میریم بالا. یکی بعدی باز اسکواته که برای خاصیت سینرژیک مکانیزم که قبلا براتون خیلی توضیح دادم خیلی مفیده. برای پلانتار فاشیات هم اسکوات خیلی مفیده که اسکوات انجام بده. اما آفرین، خیلی یکم پاهاتو بیشتر باز کن. آفرین، زیادم نمیخواد بری پایین. این در واقع کورلیشن یا رابطه بین کارکرد مایچه‌های پا با همدیگه رو ما با این تمرین تقویت میکنیم که خیلی مؤثره. خب اینم که انجام دادیم، بعد دوباره اون کششی‌ها رو انجام میدیم که الان انجام دادیم. که 2-3 تا تمرین تقویتی دیگه با کشم نشون بدیم که آفرین. این کش رو میندازین دور پاتون، حالا پاها باز. آفرین. این پا رو یکم bend this one little bit. اوکی. خب حالا اینو فرض کن این پای آسیب دیده است، اینو میاری بالا و پایین. repeat this one. yes. عالی. 2 تا 10 تا انجام میدین. این باعث هم تقویت پلانتار فاشیا و هم کاف و اینا میشه. بعد فشار میدین نگه میدارین. no keep the same please. فشار میدین نگه میدارین و یکی بعدی فشار میدین و slowly descend میکنین که eccentric همونجوری که گفتم slowly return or pull slightly more. now do the eccentric push and then slowly descend. خب پس فشار میدین، فشار بده و 1 2 3 4 5. no you count up to 6 until you get back. okay so 1 2 3 4 5 6. خیلی عالیه. یه تمرین دیگه که خیلی خوبه برای این بالا بردن ثبات در این منطقه کنار مچ پا هست که باز میکنی میبندی. توجه داشته باشین که بینندگان عزیز وقتی این ناحیه مشکل پیدا میکنه، اولا یا به خاطر
مشکلاتی در سیستم اینجا هست، یا خیلی خوش بودن یا ضعیف بودن و یا هایپر موبیلیتی معمولا نقش خیلی مهمی داره که خیلی حرکت توی مفاصل شل، در واقع نرمی مفصل به همون زبان فارسی بالاست و ده ها فاکتور دیگه. به همون خاطر اگه میخواین آسیبتون خوب و پرفکت مدیریت بشه، تمام این بافت‌ها رو ما باعث از زانو به پایین تقویت بکنیم. به همون خاطره که بنده تمام این تمرین بهتون نشون میدم. عالی. اما و در آخرم یه 3-4 تا تمرین کششی انجام میدیم. یه تمرین دیگه که حالا دوباره انجام میدیم، این هیل اکیلیس منتها یکی بعدی، اما در این حالت انجام بده. نی استریت اند پوش میکنی اونور. ببینید قشنگ اینجا پا خم شده و اینم هول میدیم به عقب. تمرین خیلی خوبه برای پلانتر فاشیاتیس که کشش عالی هست. مرسی. و در هفته، ببینید من اینا رو دوستان از زمانی که بیماری داشتین 1-2 هفته استراحت و آیس و آفلودینگ و فشار کم کردن بود، بعد شروع کردیم تمرینای تقویتی رو به طور روزدرمیان کم کم اضافه کردیم. از اون شروع درمان یا ریهب در واقع بنده مرحله بندی میکنم. حالا در هفته دوم به بعد این تمرینا شما شروع میکنید روزی نیم ساعت پیاده روی حداقل. این خیلی مهمه که همزمانی که شما این ریهب رو میدین پیاده روی رو هم اضافه بکنید که تأثیرات خیلی مهمی داره. در یه سری از مواقع برای دونده ها و اینا از این کنیزیوتراپی میتونید استفاده بکنید. حالا من از روی کف بخشی نشون میدم. این از اینجا میاد و به اینجا پاشنه میاد وصل میشه. یکی دیگه از این طرف، از اینجا میرید قشنگ اونجا اتچمنت اینجا وصل میکنید تا به اینجا و به اونور. برای دونده ها و ورزشکاران حرفه‌ای که میخوان به تمریناتشون ادامه بدن این کنیزیوتراپی ها خیلی موثرن. یکی از وسایل دیگه که خیلی کمک میکنه برای پلانتر فاشیاتیس، اشاره کردم یا به خاطر فلت فوت یا مشکل پا بعضیا میتونه اینو داشته باشن، که استفاده از همچین ارتوتیک هایی هست که اینو بهتره پیش همکاران ارتوس پروتز برید که اندازه گیری بکنه. البته اینجا ما فیزیوها وسایل مختلفی داریم که گیت و اینا رو اندازه میگیریم و میفرستیم برای شرکت های کارخونه مختلف که اوردر میدن و میاد. بستگی به مشکل پاتون داره که کلا استفاده از این ارتوتیک ها خیلی روز به روز داره بیشتر میشه و شما میتونید برای پلانتر فاشیاتیس هم از اینا استفاده بکنید. این برنامه هم امیدوارم که مورد استفاده قرار بگیره. کارزار 10,000 قدمی ما رو فراموش نکنید. همه ما روزی 10,000 قدم راه خواهیم رفت برای سلامتی خودمان و جامعه خودمان. امیدوارم که این کارزار رو جدی بگیرید و با این تمرینات بتونید پلانتر فاشیات خودتون هم خوب بکنید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.